سلام بر شما بینندگان ما. شکر که باز هم به دیدار هم رسیدیم. امیدوارم همه تن صحت و سالم و امین از سرایت کرونا ویروس هستید. به برنامه تحلیلی خبری پیام نیوز خوش آمدید. با شما شوکت محمد هستم. حالا توجه کنید به نامگوی موضوعهای امروزه. حکومت تاجیکستان به ارواح فراز 5 گکتار زمین داد. لاف حکومت از احتمال سرحاصلی و نگرانی مردم از خنک زدن کشت و زراعت ها. در ولایت سوخت کارفرمایان 15 میلیون و 500 هزار سامانی مزد مهنت کارمندان خود را نداده اند. باز لیمیت برق در منطقه های گوناگون تاجیکستان چند روز است که منتظم انتقال برق قطع می شود. شرکت فراز حتی بعد از اعلام برهمدهی به فعالیت خود در کشور ادامه می دهد. یک نماینده شرکت سهامی فراز به بخش روسی رادیوی آزادی گفته است این شرکت متعلق به شمس الله صاحبوف داماد رئیس جمهور تاجیکستان 1 ماه پیش سنه 11 مارس برهم خورد. این هم در حالی است که خود همان روز سنه 11 مارس با یک قراری حکومت تاجیکستان زمین به مساحت نزدیک به 5 گکتار انیق‌ترش 496 گکتار در پایتخت را برای بازار مصالح ساختمانی به این شرکت داده شد. در متن نامه تصمیم حکومت تحت رقم 175 از سنه 7 اپریل نوشته شده است که زمین به مساحت 496 گکتار برای ساخت بازار مصالح ساختمانی در دوشنبه به شرکت فراز اختصاص داده شده است و این شرکت موظف است 673,274 سامانی معادل $67,000 غرامت به صورت حساب مخصوصی بودجه کشور گذراند. ببینید که یک مهاجر برای 3 ساتق زمیندار شدن چند سال مردی کاری می کند. باز هم پولش نمی رسد که زمین گیرد و منزل کند. سالهای دراز عمرش در آرزوی زمین خرید و منزل کنی می گذرد. اینها باشند با یک نرخ رمزی از قعر دل پایتخت زمین از خود می کنند. خب برای چنین شرکت‌های به مانند شرکت‌های نزدیک به خانواده رحمان و عموما نزدیک به منصبداران تاجیک ضرورت حتی پرداخت جبران به خاطر به دست آوردن زمین‌ها در قلمرو تمام جمهوری تاجیکستان اصلا ضرورت به این ندارند. به ویژه شرکت به مانند فراز که تمامی و بیزنس داخل تاجیکستان را انحصار کرده است اصلا ضرورت هم نداشت که برای یعنی دلیل آوردن اون که چرا همین زمین ها رو دادن اینا بیایند و بگویند که بر عوض این 5 گکتار فلان مقدار سوم این شرکت پرداخت کرده است و خیلی که شاهد شدیم این نرخ خیلی ارزان هم بوده است و خود قضاوت کنید اگر در حالت امروزه حالتی که امروز داریم 10 سال پیش فرض کردیم پارلمنتی که 10 سال پیش انتخاب شد که نسبتاً رقابت در اون وجود داشت بنده نیز یکی از نامزدها بودم و بر رقیب خودت و پیروز مطمئنا میتوانم بگویم که پیروزم شدم و این رقیبان ما وعده میدادم به انتخاب کننده که به خاطر یعنی برای خدمت به خلق اونها انتخاب شده ایستادند و اگر همین نماینده ها که 10 سال پیش انتخاب شدند در این با از اندازها آزاد کردن شرکت های به مانند فراز حتی سوال هم نمی گذاشتن که این شرکت به کی ربط دارد و از کدام خاطر ما این را امتیاز انداز بتیم چی ضرر امروز
یگان ضرورت برای فراز نبود گفتن که ما به خاطر همین 5 گکتار زمین به خسر برده خودمون همین قدر مبلغ رو میتیم به خاطر همین زمین. این اصلا ضرورت نداشت و ما امروز بس بر ارزش و قیمت همین زمین نباید بس پیش بیاریم که این بنده های خدا اصلا ضرورت به اون ندارن که در عوض این زمین هایی که نه فقط در دوشنبه در تمام قلمرو تاجیکستان از چراگاه ها سر کرده تا پایتخت کشور که شاهد شدیم در همین قضیه، اینا ضرورت ندارن که بیان بگویند که ما بر عوض همین زمین با بودجه دولت یا با کیسه فلان منصبدار همین قدر پول میتیم. اصلا ضرورت به این نبود. هرچند اکثر این معلومات هایی که امروز مطرح میکنیم در رادیوی آزادی گفته شده است، با الهام از این معلومات ما امروز میخواهیم چند سخنهای ناگفته خود را بگوییم. اسمت الله زیایف که خود را به عنوان نماینده سهمداران سابق شرکت فراز معرفی کرده است، در نامه در تاریخ 10 اپریل گفته که شرکت سهامی فراز 11 مارس سال 2020 برهم خورده است و بخش از دارایی شرکت فروخته و قسمت دیگر به سهامداران واگذار شده است و همین طور در آینده فروخته می شود. به گفته اسمت الله زیایف، از اول سال 2017 شرکت فراز از حکومت شهر دوشنبه درخواست جدا کردن یک قطعه زمین را کرده بود، اما معلوم نیست که چرا دولت حدود 5 گکتار از زمین را به یک شرکتی رسما برهم داده شده داده است. زیرا تاریخ قراری حکومت در خصوص جدا کردن زمین همزمان با تاریخ برهمخوری خود شرکت یعنی 11 مارس راست آمده است و این خیلی حیرت انگیز است. ولاد لاوروف، محقق و سردبیر سابق برنامه گزارش جنایت‌های متشکلانه و فساد در آسیای میانه یعنی ACCAP، به این معما یک کمی روشنی انداخته. میگوید که نام فراز یادآور شهرت آسیب دیده است. در واقع این شرکت هرچند آویزه های خود را برکنده است، همه کارمندانش در بخش های خود کار میکنند و شرکت با نام دیگر به فعالیت خود ادامه میدهد. اینجا چه سیر نهفته باشد که شرکت فراز را برهم خورده اعلان میکنند ولی عملا فعالیتش قطع نمی شود و حتی به او زمین جدا می کنند. اصلا مفلس اعلان نمودن شرکت فراز را من همچون یک بازی و نیرنگی نوبتی داماد پرزیدنت شمس‌الله صاحبوف میدانم. با چنین عمل بخواهد که جنایت‌های صادر نموده خود را از ذهن مردم تا اندازه دور برد. اصلا همین شرکت فراز با صاحبکاری عمرعلی قواتوف تعلق داشت که سال 2012 از جانب داماد پرزیدنت شمس‌الله صاحبوف این شرکت غصب کرده می شود و عمرعلی قواتوف سال 2015 در شهر استانبول از جانب مقامات قدرتی تاجیکستان کشته می شود. سال 2017 شرکت امید 88 از جانب شمس‌الله صاحبوف غصب کرده می شود و خود رجب علی عودینایف به مهلت‌های طولانی زندانی می شود. غیر از این در وقت‌های آخر چندین سازمان‌های بین‌المللی از جمله سازمان بین‌المللی با نام OCCRP جنایت‌های اقتصادی شمس‌الله صاحبوف را آشکار کردند که در آنها دیده می‌شود چگونه داماد پرزیدنت از امکانات‌های دولتی استفاده برده دست به حالت‌های کورپسیونی می‌زند و پولشویی می‌زند و از رسورس‌های دولتی از امکانات‌های دولتی استفاده برده دسترسی پیدا می‌کند به ذخیره‌های طبیعی تاجیکستان و آنها هم را به منفعت‌های خود استفاده می‌برد و چندین جنایت هایی که در این تحقیقات ها آشکار شدند البته همچون یک شخص مناپولیست در بازار تاجیکستان و بازار سوشواری تاجیکستان دانسته می شود که با این هم باشد از
موقعی پدر عروسش استفاده برده با این جنایت ها دست میزند و بازار تاجیکستان را دارد زیر انحصار خود، منوپولی خود قرار داده است. و در ذهن وقتی که ما شرکت فراز میگیریم، در ذهن مردم چنین حالت ها و چنین حادثه ها میزند که شرکت فراز همچون یک شرکت غصب کننده و همچون یک شرکت جنایتکار و تعلق دارد به داماد پرزیدنت شمسالله امالی رحمان شمسالله صاحبوف. البته با مفلس اعلام نمودن اینها باز چندین جنایت ها به مثل گریختن از مالیات و روی پوش کردن اندوز که البته این هم میتواند در آینده برای آنها خطر ایجاد کند، میخوان از اینها را هم گذران. غیر از این خود شمسالله صاحب میخواهد که در سیاست وارد شود و پیش از آنی که در سیاست وارد میشود چندین اون داغ‌های سیاه، اون جنایت‌های صادر کرده‌اش رو می‌خواد تا اندازه از ذهن مردم دور برد. و البته امروز میگویند که شرکت فراز مفلس شده است. این کاملا دروغ است و خود شمسالله صاحب یکی از دامادهای دوست داشته ترین امام علی رحمانوف است که تمام امتیازات و امکانیت‌ها را برای دامادش داده است. به حسابی که ما فعلا در حسابی داریم بیشتر از 450 میلیون دلار در کم شرکت فراز یا داماد پرزیدنت شمسالله صاحبوف از این تجارت‌ها در یک سال درآمد می‌بیند و تمام شرکت‌های زیرساختاری که در فراز هستند آنها فعالیت می‌کنند، بلان‌های گوناگون هستند و گرچنده که امروز این سر و صداها را برآوردن که این دیگر شرکت امکانیت فعالیت و رقابت کردن نمیتونه، اینها همه دروغ هستند. چون چگونه یک منوپولیست در داخل بازار تاجیکستان رقابت کردن نمیتونه است که خودش تنها و تنها است. البته اینا همه برای میگویم که ذهن شویی و از ذهن مردم دور بردن این جنایت‌های اقتصادی که داماد پرزیدنت از امکانیت‌های پرزیدنت استفاده برده دست به این جنایت‌ها میزنند. برنامه تحقیق درباره فساد و جنایت‌های متشکلانه یا خود ACCAP پیش از این در چندین نشریه مستقل و در وبسایت خود نتیجه تحقیقات خود در مورد شرکت فراز را نشر کرده بود که در آن گفته میشد این شرکت 43 سازمان زیرمجموعه‌ای مختلف دارد و منوپولیست بسیاری از بخش‌های فایده آور اقتصاد تاجیکستان می باشد. ولاد لاوروف درباره جدا شدن زمین با مساحت 496 هکتار در پایتخت نیز گفت این تصمیم مقامات منطقی نیست. در تصمیم دولت آمده است که مالکان سابق زمین باید قرض‌های پیشتری این زمین را پرداخت کنند. ثانیاً اگر شرکت رسما برهم خورده باشد چه کسی پول را پرداخت می‌کند؟ لاوروف گفت مشخص نیست که حکومت در چه شرایط زمین را به شرکت فراز داده است، بر اساس مناقصه یا دوباره فقط به این دلیل که صاحب شرکت داماد رئیس جمهور است. در حالی که نماینده فراز از برهمخوری خود شرکت خبر می‌دهد، شرکت‌های زیرتابع فراز فعالیت دارند و در مناقصه ها شرکت می‌کنند. لاوروف گفت انتشارات گنج نشریات متعلق به شرکت فراز در مناقصه برای انتشار کتاب باباجان غفاروف شرکت می‌کند و به زودی برنده مناقصه اعلام می‌شود. فراز آیتی یکی دیگر از سازمان‌های زیرتابع شرکت فراز است که به طور فعال علامت قید دولتی واسطه‌های نقلیات، شهادتنامه به قیدگیری واسطه‌های نقلیات، شهادتنامه رانندگی بیومتری می‌فروشد. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی تاجیکستان، حد اکثر 75% درآمد از خدمات پولی که به دست آوردن علامت قید دولتی واسطه‌های نقلیات، شهادتنامه به قیدگیری واسطه‌های نقلیات، شهادتنامه رانندگی پرداخت می‌شوند، به صورت حساب فراز آیتی ریخته می‌شود. تماشابینان گرامی، به این اطلاعیه وزارت کارهای داخلی تاجیکستان اهمیت دهید. از 180 سومانی برای علامت قید دولتی واسطه‌های نقلیات شخصان واقعی، تنها 27 سومانی آن به حساب ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی است و 153 سومانی به حساب فراز آیتی واریز می شود. از 230 سومانی که از سازمان‌های بین المللی و سفارتخانه‌های خارجی برای علامت قید دولتی واسطه‌های نقلیات نمایندگی دیپلماتی
و کنسولی شخصان حقوقی غیر دولتی پرداخت میکنند، فقط 34 سومانی و 50 درم را ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی میگیرد. باقی مانده 195 سومانی و 50 درم به حساب فراز ایتی شمس الله صاحب وارد می شود. اینجا سوال به میان می آید که از این پیش فراز نبود. وقتی که فراز نبود، همه این فعالیت ها را خود بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی با نرخ دسترسی مردم اجرا میکرد. چی ضرورت پیش آمده که یک دیوی 7 سر بیاید اینجا سر خلاند و خون مردم را مکد؟ اگر فرض کردیم مبلغ اصلی را قریب 70% پولی که مردم برای شهادتنامه رانندگی، گرفتن رقم دولتی و غیره پرداخت میکند به کیسه شمس الله صاحب میرفته باشد، خودی همین بازرسی دولتی اتومبیلی بکی در کار است؟ بکی در کار یک وزارتی که همه کار را محض به خاطر پر کردنی یک عائله اجرا میکند و این هم باشد با مکیدن خون مردم. ببینید اینا قدرت رو به یک معنی میفهمند. قدرت رو که به دست آوردن در ابتدا یک چیز رو قید کنم که همین نیرویی که امروز به سر قدرت اومده است در ابتدا، خیلی که ما در خاطر داریم، اینا اصلا همین گروه اصلا ضد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بود، ولی بعدتر که به سر قدرت اومدن و دیدن که این فایده های هنگفتی هم به اینها می آورده است، اینا صاحب استقلالیت شدند و آمدند امروز در همه ساحه ها گیریم، همه این یعنی خصوصی گردانی که اینها کردند و همه خدمت رسانی ها رو طور برا ماندند که از آن فقط به خاطر به دست آوردن مبلغ است. یعنی ببینید اگر ما گیریم خب تشخیص تکنیکی، یعنی اون تخصموتری که در دوران شوروی بود، امروز در تاجیکستان کافی است که حجت همون ماشین رو ببری و از تشخیص تکنیکی گذاری، یعنی مبلغ معینی رو پرداخت کنی و با ماشین وجود نداشته رو میتوانی از تشخیص تکنیکی گذرانی. یعنی همه چیز با پول چی می شود؟ بهاگذاری می شود. چقدر مبلغ میتی اصلا برای اینها فرق ندارد که تو خونده ای تو نخونده ای، مبلغ معینی رو دادی و حجت رانندگی رو میگیری، یعنی اونی که پروا میگیم، و همه این رو در دست شرکت فراز که از نزدیکترین و شاید از دختری از همه ایرکه رحمان باشد که همه خدمت رسانی های که امکان بود غیر دولتی کردن و حتی امکان هم نبود غیر دولتی کردن، به مانند تشخیص های لابراتوری در فرض کردیم مرکزهای تشخیصی تاجیکستان، در بیمارخانه های تاجیکستان و عموما کتابچه هایی که یعنی در دوران شوروی سانیتار نایکنیشکا می گفتیم و هر سال هر یک کارکن تاجیکستان مجبور است که هر سال با مبلغ، با فکرم اون وقتی که بنده کار میکردم با مبلغ از 60 تا 80 سومون مجبور بودیم هر سال از تشخیص طبی گذاریم و هرگز یگان طبیب اونجا تشخیص هم نمی کند. با عوض مبلغ معین همه امضاها رو میگذارند. مهم آن است که همین مبلغ رو پرداخت کنی و هر سال بینید تمام خدمت رسانی ها را گیریم، همه خدمت رسانی هایی که امکان پذیر بود به فراز تسلیم کرده شده است و
و حاضر قیاس کردن با دوران شوروی این رو نمیشد، چون در اون دوره همه چیز دولتی بود. امروز که گویا همه چیز خصوصی گردانی شده است و مادامی که در تاجیکستان دولت یعنی نهادهای دولتی تأسیس نیافتند و این یک دولت اویلوی شده است، همه خدمت رسانی و چی در کدام سوی نباشد بین خانواده، بین اعضای خانواده تقسیم می شود و اون مشکلی که امروز شرکت های مخابراتی یعنی شرکت های موبیلی تاجیکستان نیز با مشکلی ها مواجه شدند، بنده برانم که اینها میخواهند این ساحه را نیز انحصار کنند و میخواهند که این شرکت ها بیزار شوند در تاجیکستان کار کردن و تمام وسایل تکنیکی خود رو با نرخ ناچیز در اختیار این عائله واگذاشته از تاجیکستان بیرون شوند و در همه ساحه چه حتی مشکلی روزنامه از پلیوس هم از امین است قرار است که شاید خود امین شمس الله صاحبوف هم چشم علا کرده است نسبت همین رسانه خبری و در همه ساحه اگر نظر افکنیم این عائله، این نزدیکان به این عائله تمامی خدمت رسانی های دولتی تاجیکستان را نیز انحصار کردن دارند. فراز یک شرکتی چند سازمانی است که در سال 2002 با ابتکار مرحوم عمرعلی قوتوف مؤسس حرکت سیاسی گروه 24 تأسیس شد. این شرکت فعالیت خود را با تهیه سوزشواری و توزیع آنها در کشور آغاز کرد. سال 2015 عمرعلی قوتوف در شهر استانبول ترکیه به قتل رسانیده شد. اکثر این قتل عمرعلی قوتوف را کار دست شمس الله صاحبوف می‌دانند، اما از جانب خود شمس الله صاحبوف بار هم در این باره واکنش نشده است. شرکت فراز صاحب 10 سازمان و شرکتی بزرگ و کوچک است. نظارت بر نقطه فروش بنزین ها، آزمایشگاه های پزشکی، دیدبانگاه های گمرکی، آموزشگاه های رانندگی، مجتمع لیژرانی است و استخراج کندنی ها و بایگری های زیرزمینی کشور در منپولی این شرکت داماد رئیس جمهور می باشد. حالا باشد شرکت فراز را اعلام کردند که فراز برهم خورده است، اما حکومت به این شرکت 5 هکتار زمین جدا کرده است. شاید به خودی فراز نیو به ارواحش جدا کرده باشند. اکنون چند خبر و رویدادهای دیگر را همکارم صفیه به شما گزارش می‌دهد. پذیرا باشید. коронавируси COVID-19 که به طور ناگهانی خروج کرده وضعیت را در جهان مرکب ساخت، به مناسبت‌های تجارتی و اقتصادی دنیا ضربه سختی رسانید و این روند به تغییریابی مال و محصولات سبب گردید. از اینجاست که قیمت مال و محصولات در بازارهای استعمالی تاجیکستان نیز بالا رفت و این خاص تنها تاجیکستان نبوده، در تمام کشورها نیز چنین وضعیت حکم فرماست. این حرفها را دلشاد مظفرزاده، معاون یکم سردار خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، ضمن صحبتش با رسانه محلی خاور ابراز نموده افزوده است. جمهوری تاجیکستان برای تأمین اهالی با بعضی محصولات به برخی کشورها وابسته بوده، اینچنین به بسیاری از دولت‌ها مال و محصولات خود را صادرات می‌سازد. از این رو جهت تنظیم و پیشگیری بالاروی نرخ‌ها تدبیرهای تأخیرناپذیر اندیشیده می‌شوند. بنا به معلومات داده مظفرزاده، نرخ محصولات مورد نیاز اول آرد، روغن، گندم، برنج، کارتوشکا، سبزی، پیاز، شکر، شیر، محصولات نفتی و غیره تحت تنظیم دولتی قرار داده می‌شوند. مسئولین اگنسی آمار نزد رئیس جمهوری تاجیکستان میگویند که نتیجه های ساحه کشاورزی در 3 ماه اولی سال 2020 خیلی خوشحال کننده می باشند. بنا به اطلاعی به اگنسی خبر داده ظفر عبدالحمیدزاده، کارمند اگنسی آمار جمهوری،
کشتی تیرماهی غله‌دانگی ها 168877 گکتار را تشکیل می دهد که به فراوانی محصولات به تأثیر نمی ماند. همزمان کشتی بهاری تا 1 اپریل امسال در میدان 188153 گکتار گذرانیده شده است که نسبت به همین دوره سال گذشته 3.4% زیاد می باشد. کشتی کارتوشکا، پیاز و دیگر سبزیجات نیز نسبت به همین دوره سال 2019 زیاد بوده، میدان کشتی محصولات مورد نیاز اول وسیع کرده می شود. این همه آمار مقامات ذی‌دخل کشور در حال است که شب 8 به 9 اپریل در سراسر جمهوری برفی با شدت غفص باریده زمین را از 20 تا 30 سانتی متر پوشانید. کشاورزان کشور در چندین ناحیه‌ها به رسانه‌ها گفتند که کشتی آنها را خنک زده است. دهقانان میگویند الکی از کشتی پیش از برف کردهشان و هم از حاصل درختان امید ندارند. کوشش میکنند هرچی زودتر کشتی تکراری را به راه مانند، اما بحران اقتصادی نیز کشاورزان را تنگ دست کرده است و تنگ دستی دهقانان و کشاورزان یکی از عامل‌های اساسی از کشت خالی ماندن زمین‌ها باقی میماند. در ولایت سوخت به کارمندان کارفرمایان 15,500,000 سومانی قرضدار شدند و از همه زیادتر کارخانه‌های شهر گلستان قرضدار از کارمندانشان مزد مهنتشان را نپرداخته قرضدار ماندند. در ولایت سوخت طول 3 ماه کارگران کارخانه و تشکیلات‌ها به مقدار 15,500,000 سومانی معاش خود را نگرفتند. در این باره روز دوشنبه در جلسه وسیع مقامات پروکراتوری ولایت خبر داده شد. از همه زیادتر 10,700,000 سومانی کارخانه‌های شهر گلستان به کارگران قرضدار شدند. این قرضداری در شهر اسفره 2,500,000 و در ناحیه اشت 650,000 سومانی را تشکیل می‌دهد. حبیب الله واحدوف پروکرور ولایت سوخت در جلسه وسیع مقامات پروکراتوری ولایت خبر داد که وضع پرداخت مزد مهنت زیر نظارت دائمی قرار داشته با 127 امر پروکراتوره پرداخت 23,800,000 سومانی مزد مهنت امکان پذیر شد. دیروز 14 اپریل تقریباً ساعت‌های 14:30 15:00 در دهه اتفاق واقع در تقریباً 7 کیلومتری جنوبی شهر حصار در پی بارشات شدید سیل عظیم آمده به چند خانه استقامتی و پالز و زمین‌های کشتی ساکنان آسیب رساند. در این باره کاربران سامانه اخبار از جای حادثه خبر دادند. بنا به اطلاع منبع ساکنان از حکومت خواستند که نمایندگان کمیته حالت‌های فوق‌العاده را به محل حادثه فرستند تا چاره‌های ضروری اندیشیده پیش راه تکرار چنین آفت‌ها را در آینده بگیرند. بنا به گفته ساکنان هر سال چنین سیل‌های شدید به این دهه ضرری زیاد می‌رسانند، ولی مسئولین مقامات یگان چاره نمی‌بینند. در همین حال اگنتی آب و هوا شناسی خبر می‌دهد که در جمهوری هوا ابرناک شده، باریدن بارانی به شدت پیش بینی شده است. امشب در بلندی‌های زیاده از 2500 متر باریدن برف در نظر است. دفتر مطبوعاتی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با طلب احتیاط در روزهای بارانی اعلام کرد که خطر بالاروی سطح آب در کانال و رودخانه‌های مملکت تا 17 اپریل سال جاری باقی می‌ماند. در منطقه‌های گوناگون تاجیکستان چند روز است که منتظم انتقال برق قطع می‌شود. ساکنان به رسانه‌ها شکایت کرده می‌گویند کسی نمی‌داند که قطع انتقال برق چند مدت ادامه می‌کند. طبق اطلاع رسانه‌ها قطع انتقال برق دوام روز از ساعت 8 تا 17 و از نیمه شب تا صبح صورت می‌گیرد. در شبکه‌های برق محلی این را به برگزاری کارهای تعمیر در خط‌های انتقال برق و زیرستگاه‌ها پس از سرباری انشاءات زیرساختار در موسم زمستان و کمبود آب در آب انبارهای نیروگاه‌های برقی آبی عمل کننده نسبت می‌دهند. غیر از این برف روز 9 اپریل نیز به خط‌های انتقال برق و ترانسفورماتورها در چندی از منطقه‌ها آسیب رسانیده تشویش برقچیان را زیاد کرد. ساکنان بعضی دهات دوردست کوهستان پس از 9 اپریل پورا از گرفتن برق محروم شدند. بنا به اطلاع خبرگزاری ازیا پلوس در استروشن برق را از ساعت‌های 23 شب تا 4-5 صبح و از نصف روزی هم برق را تا بگاهی خاموش کردند. ساکنان شهر خوجند و بستانی ولایت سوخت نیز دوام روز مدتی چند ساعت به برق ماندند. ساکنان جماعت‌های دهاتی رودکی، سوجینه، خورمی، ماغیان،
و بیش از 15 دهه دیگری پنجکند به رسانه گفتند که برق خاموشکنی پیش از برفباری 8 اپریل آغاز شده بود. در شهر ترسونزاده چند روز پیش از باریدن برف لیمیتی اعلان نشده جاری گردیده، ساکنان دهات الکی 10 روز این جانب روزانه و از نیمه شب تا صبح با برق تأمین نیستند. در همین حال رجای معین انتقال برق وجود ندارد. ساکنان ولایت ختلان و ناحیه‌های تابع مرکز هم در شبکه اجتماعی فیسبوک از قطع شدن تأمین قوه برق در شبانه روزهای آخر خبر دادند. لیکن شخصان مسئول قاطعانه اظهار می‌کنند که در یگان شهر و ناحیه‌ها لیمیت برق جاری نشده است، اما کارهای تعمیری در خطهای بلند شدت زیر ایستگاه‌های برقی جریان دارند. این بود مطلب‌هایی که امروز برایتان آماده نمودیم. برنامه‌های دیگری ما در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، اینستاگرام، ادناکلاستیکی، توییتر، ساوندکلاود و فکانتاکت و غیره قابل دریافت است. در پایگاه پیام نقطه نت همه روزه از خبر و رویدادها گزارش داده می شود. تحلیل ها و مقاله های دینی و فرهنگی و سیاسی نشر می شوند. این همه محض برای شماست. امیدواریم پذیرایی خواهد شد. مرحبا به پایگاه پیام نقطه نت. تماس با ما توسط پیام رسان های واتساپ، وایبر، ایما و تلگرام با رقم 49 15 16 46 15 947. خودتان و نزدیکانتان را از سرایت کرونا ویروس احتیاط کنید. در پناه الله بمانید. خیر، با امید دیدار در روزی دیگر. السلام علیکم و رحمت الله. رادیوی پیام در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام نقطه نت.